نفس آشفت موج از یمی اوست، نی ما نغمه ما از دمی اوست. نفس آشفت موج از یمی اوست، نی ما نغمه ما از دمی اوست. لبی جوی ابد چون سبز رستیم، رگی ما ریشه ما از نمی اوست. لبی جوی ابد چون سبز رستیم، رگی ما ریشه ما از نمی اوست.